یه خانم آلمانی بین ما هست؟ تشریف بیارن رو صحنه. بفرمایید. این خانم آلمانی هن، از آلمان اومدن واقعا و فارسی اصلا بلد نیستن. ما یک چیزی طراحی کردیم که انجام بدن. این میخواد سرش تیزن تاش تخت. Question, please. Ich habe mich hier verlaufen. Ich dachte, Sie könnten mir helfen. Hallo. Ich habe mich verlaufen. Könnten Sie mir vielleicht helfen? Ich möchte zu Tatrish Bazar. Tatrish Bazar? Ja. بالاتر بگیرید. Tatrish Bazar. Können Sie mir vielleicht helfen? Yes, for what? Tatrish Bazar. Ich bin ein Tourismus. What you want? Ich bin ein Tourismus. Tourist. Ich habe mich verlaufen. توریست. خب. Metro oder Autobus oder Taxi. Es tut mir leid, ich verstehe kein Englisch. فرمودن که Ich verstehe kein Englisch. حالا تا اینجاش بذاریم بشنویم. خب Help me. Help me. میگن help me. How we can help you? آها ایشون گفتن help you. خب Ich möchte zu Tatrish Bazar. Können Sie mir vielleicht helfen? Können Sie mir zeigen auf Karte? Yes, Tatrish. Only you can speak Almanian, German. ببخشید مثل که من اصلا مزاحمم اینجا. بله بفرمایید راحت. I can speak with you Arabic. It's okay? Ich kann nur Deutsch sprechen. Kann jemand hier Deutsch sprechen? Arabic is okay with you, I think. چیز بدی. Persian, okay. Was? Ich verstehe Sie nicht. Oh mein Gott. در جواب این که صبر کنین من راهنمای خانم ها رو یه بار از اول مرور کنم. گفتن عربی میتونی حرف بزنی؟ ایشون که اصلا نه پوکید. بعد ایشون گفتن help me. بعد ایشون گفتن که من میخوام برم بازار ترجیش. گفتن مترو اور اتوبوس. بعد الان شاهکار آخرتون چی بود؟ عربی. نه یه چیز دیگه. آها گفتن بالاخره یکی نیست منو راهنمایی کنه برم ترجیش. گفتن اوه مای گاد. ادامه بدی کمکشون کنیم. Ich bin zu spät. Ich muss los. Können Sie mir helfen? Wie? Können Sie mir zeigen? I can help you. You don't have time. I can't speak German. Du kannst Deutsch sprechen? میگه اصلا بیخود کردی تو اهل آلمانی. Why you come to Iran? اجازه بدین خانم. اجازه بدین. دارن تدریس زبان میکنن برای. اجازه بدین من کمک کنم. متوجه شدین چی میگن؟ بله میگه تایم ندارم. آها میگن برای چی اومدن ایران وقتی بلدم نیستن صحبت. شما که الان اینه. شما که بلد نیستی تایمم که نداری بیخود کردی اومدی ایران. الان این راهنمایی یک توریسته در واقع. حالا شما میخواین با زبان اشاره راهنمایی کنین با بادی لنگویج؟ نه ایشون باید فرمودن yes.
اجازه بدین ایشون با اشاره بهشون حالی کنن. Kannst du mir hier zeigen gleich? گرفتش. بالا میکروفون رو بگیرین. Go. تجریش بازار. Ja, ich möchte zu Bazar gehen. باریکلا. Yes. الان اون خانم گرفت چیکار کنه؟ گفت گو تجریش بازار. خب نه من راهنماییشون کنم. بفرم. You have mobile phone? No. Sorry. Oh, you don't have phone? Ich verstehe Sie nicht. Können Sie Deutsch reden? Deutsch. I don't know what Deutsch. Deutsch sprechen? Deutsch? Oh, können Sie mir nicht helfen? بگیرم. Translate. Follow me please. Follow. گو بازار تجریش. واقعا خیلی خسته نباشید. خیلی نذاشتید راهنماییشون آره کنید. من نذاشتم. بله. خیلی ممنونم. واقعا یه توریست رو نجات دادین. امیدوارم همیشه در هر کاری که میکنید همینطور موفق باشید. شما بیرونشون کردین. نه اجازه دیگه ندادید. خیلی ممنونم. متشکرم. تشویق کنید اصلا واقعا. بله. میگه چجوری برم تجریش؟ میگن او مای گاد. خب